سلام دوستان، به برو PCB خوش اومدین. میریم که با هم یک سفارش PCB رو از کشور چین بدیم و در منزلمون تحویل بگیریم. ببینید دوستان، شرکت‌های بسیار بسیار زیادی داخل چین هستن که تولید PCB رو برای ما انجام میدن. حالا بین این شرکت‌ها من با شرکت‌های مختلفی کار کردم. شرکت نکست PCB رو برای بردهای متوسط رو به بالا من خودم خیلی از کارش راضی هستم. ببینید توی ابتدا همون لینک سایت هم که مشخص nextpcb.com وارد سایت که بشید توی قسمت PCB کواد اون فایل گربری که از آلتیوم گرفتین رو میتونید آپلود کنید. بعد یک سری تنظیمات داره که این تنظیمات رو هم من مهماش رو بهتون میگم که اینجا جنس اون متریال خاصی که ما فایبر گلاس استفاده میکنیم. حالا با توجه به کارمون، من کارهای معمولی رو دارم میگم، بردهای معمولی که وجود داره. تعداد لایه ها رو خواسته که حالا بردتون 2 لایه باشه یا حالا 4 لایه 6 لایه با توجه به اون کارتون. دوباره بعد اینجا دیفرنت دیزاین داره. ببینید دوستان، بورد هایی که ما چاپ میکنیم اون PCB هامون خب میتونیم این پنل هاش رو خودمون طراحیش رو انجام بدیم، چون اینا به صورت پنل دیگه. مثلا بورد شما مثلا 12 تا توی پنل 50x50 قرار میگیره. بعد فرآیند چاپش انجام میشه. حالا اگه مثلا مونتاژ قطعاتش هم به صورت ماشینی باشه، اینجا اگه نگاه کنیم نوشته breakaway rate که این برای اون فرآیند چاپ ماشینی بیشتر استفاده میشه. این breakaway rate اگه بردار دیده باشی گاهی اوقات که برای چاپ میدین، وقتی که بهتون میدن اینا برده چسبیدن به هم، راحت میتونید از هم دیگه جداشون کنید. حالا من تصاویرش هم براتون گذاشتم، میتونید ببینید. اگه بخواین که همچین حالتی باشه برای بردهایی که میخوان با ماشین چاپ بشن، دورش این breakaway ریل ها میاد یه با عرض خاصی که ماشین میاد اون جایگیریش رو انجام میده و قطعات شما رو چاپ میکنه. پس اگه حالا این پنل رو خودتون بیاین طراحی کنین، میتونید مثلا 4 مدل برد دارین، 4 مدل بردتون رو توی اون پنل بچینین. بذارین ببینم تصویرش رو احتمالاً میتونید بیاین انواع اون بردایی که دارین رو تو پنل خودتون بچینین، بعد بدین مونتاژش رو انجام بدن. ولی خب این چون نوع‌های مختلفی میشه، هزینهش یه مقدار بالاتر میشه برای شما. مثلا ببینید الان اینجا 3 مدل برد، 4 مدل برد، هر تعداد بردی که بخواید. مثلا شما یه بردی دارین که 2 تا PCB داره، این 2 تا PCB مختلف داره که مثلا حالا میان با هم دیگه مچ میشن. شما مثلا این دوتا رو خودتون توی پنل میارین تنظیم میکنین. حالا من بهتون یاد میدم حالا تو پنل تنظیم کردن بردهای مختلف هم چطوریه. و مثلا یه برد پنل 50x50 که دارید، تمام بردهایی که انواع مختلف دارن رو توش میچینین که تمام فضا رو هم استفاده کرده باشین. بعد برای مونتاژ میدین. بعد حالا سایز بردتون رو مشخص میکنین که چه سایزی داره، ابعاد کلی بردتون رو اینجا میزنین. بعد تعدادش که مشخصه چه تعدادی میخواین داشته باشه. بعد حالا اینجا هم گفته که این یک برده، یعنی یک بردی که شما میخواین، یعنی یه دونه PCB باشه یا پنل باشه که خودتون طراحی کردین اون پنل رو، یا پنلی باشه که نکست PCB براتون طراحی کرد. که اگر شما برداتون رو به صورت پنلی بخواین که حالا مونتاژ ماشینیش رو توی ایران مثلا میخواین انجام بدین، یا پنل رو خودتون انجام میدین که کاستومر میشه، یا به عهده نکست PCB میذارین تا بر اساس استانداردها براتون انجام بده. از اونجایی که پنل کردن PCB کار ساده‌ایه، من پیشنهاد میکنم که خودتون پنلینگش رو انجام بدین تا هم تمام فضاهای اون فایبر گلاستون رو PCB تون رو استفاده کنید از اون پنلتون، و همین که انواع مختلف برد داشتین اون رو خودتون توی پنل بیارید. و اگه اصلا نه بردتون نمیخواد 4 ماشینی شه، یه تعداد نمونه میخواین بزنی، این سینگل رو میزنی که همون تیکه تیکه میکنن، تک تک PCB هاتون رو تحویلتون میدن.
بعد توی قسمت بعد ما تی جی ریتینگ رو داریم. تی جی ریتینگ چیه دوستان؟ این اون فایبرگلاستون، اون پی سی وی تون چقدر تحمل دمایی داشته باشه توی این بخش مشخص میشه. برای مثال اگه من تی جی 130 رو انتخاب کنم، بعد از 130 درجه برد من تحمل خودش رو، اون فایبرگلاسش تحمل خودش رو از دست میده، ممکنه کج بشه، ممکنه حتی اون ترک هاتون قطع بشه. بخاطر اون اگه بردتون قراره که توی جایی باشه که دما خیلی میره بالا، باید حواستون به این استانداردها باشه. بعد ضخامت بردتون رو خواسته که حالا این ضخامت ها خودشون خیلی مهمه. حالا ما به صورت معمول 1.6 رو داریم، ولی تو بخش‌هایی که مثلا اون EMC و EMI بردمون خیلی برامون مهم میشه، ما ضخامت برد پایین‌تر میاریم، مثلا 1/2 اینا خیلی ایدئالن برای بردهای 6 لایه که بهتون توضیح خواهم داد توی ویدیوهای جداگانه. بعد سولدر مکس رو داریم که حالا اون رنگ بردمونه که حالا من تجربه‌ای که دارم آبی و میت بلک خیلی خوب در میاد. میت بلک هم اون سیاه مات میشه. بعد سیلک اسکرین هم که بهتون توضیح دادم، وقت ویدیو رو نمیگیرم، چاپ راهنما میشه. ضخامت مسی که میخواد بیاد روش 1 عضو باشه، 1.5 عضو باشه. بچه ببینید فایبرگلاسی که میگیریم توی ابتدا 3 تا توی این شرکت سطح مس داره که هر متر مربع چه ضخامت مسی قرار بگیره. که حالا اگه شما مثلا بردتون جریان‌های بالایی رو قراره تحمل کنه، اگه قراره که پایداری دمایی بالاتری داشته باشه، اون ضخامت مستون رو بیشتر در نظر بگیرید. بعد اینجا قطر ترک رو داره، حتی قطر ترکی که توی بردتون هست. پیشنهاد میکنم که مثلا اگه برد معمولی دارین، مثلا زیر 254,000 یه قطر ترکتون رو نیارین، چون هر چقدر این کمتر بشه هزینهش رو اینجا آنلاین براتون میزنه، این هزینهش براتون میره بالاتر. پیشنهاد میکنم برای بردهای معمولی، برای بردهایی که برای تست میخواین بزنید، همین حالت استاندارد خودش باشه بمونه بهتر. مینیموم دریل هول رو داریم که برای ویاها استفاده میشه. بهتون گفته بودم توی آموزش که اگر هر چقدر اون سوراخ کاری ویاتون قطرش کوچیک‌تر باشه هزینه میره بالاتر. دقیقا همینجا بود. ببینید 0.3 حالت عادیشه که تا 15 صدم، اگه مثلا من بذارم 15 صدم، این هزینه میره بالاتر. ببینید الان شد $67 هزینه. خاطر اون من همیشه تو بردهایی که نیازی نیست، یعنی اهمیتی نداره، که یعنی جا دارم، همیشه ویاهامو 0.3 در نظر میگیرم. اینم که گفته این ویاها پوشیده باشه با رنگ یا نباشه، که توضیحاتش رو تو ویدیو گذاشتم اون بالا براتون میذارم، من خواستین بریم ببینین. بعد گفته که حالا اون سطحتون با مس پوشیده بشه یا با طلا یا با یک تکنولوژی OSP، که این هم توی توضیحات گفتم تو ویدیو براتون. بعد اینجا هم یه سری تست هاست که روی برد انجام میدن که خودتون میتونید بخونید. نکات مهمی نیستن که توی فرآیند پی سی بی بخوان تاثیرگذار باشن بهتون بگم. مثلا بعد از اینکه سفارشتون رو گذاشتین، ویژگی خوبی که این سایت داره، حالا اون وقتی که من باش کار میکردم تا 10 تا نمونه رو برای بردهای با تنظیمات جنرال رایگان بهتون میده، یعنی 10 تا رو براتون رایگان میزنه، فقط شما هزینه شیپینگش رو میدید. شیپینگ میشه همون هزینه‌ای که بیارم به شما تحویل بدم. چرا حالا من از این نکس پی سی بی راحتم باش کار کنم؟ چون خودشون خیلی راحت، ببینید اینجا میتونید ایران رو بزنید، ایران رو زدید، آدرس همون نقطه‌ای که هستین رو میزنید، خودشون میارن تو همون نقطه تو ایران بردتون رو تحویل میدن به همین آسونی که بهتون گفتم. ببینید الان من اینجا ایران رو میزنم، بعد اد تو کارت رو میزنم. بعد شما حالا یه مرحله پرداختش مونه مشکلی که اون پرداختم خیلی ساده است. خیلی سایتایی هستن که پرداختای ارزی انجام میدن. حالا مثلا یه سایتی که نسبتاً معروف‌تر بود رو من براتون آوردم که همین ایرانی کارت. میاد توی ایرانی کارت یه بخشی داره، اگه ببینید پرداخت بین الملل، پرداخت ارزی. اگه پرداخت ارزی رو بزنید میاد توی یه همچین صفحه. بعد توی این صفحه ما ثبت درخواست رو که بزنیم،
بعد وارد اون پنل کاربریمون بشیم، بعد میایم اینجا لینک سایتمون رو میدیم، نام کاربری و رمز عبوری که توی سایت نکست پی سی بی داریم رو میدیم. بعد حالا اونها با توجه به قیمت دلار توی اون لحظه میان اون هزینه رو برای شما پرداخت میکنن. یعنی شما ریالی به این سایت میدین، این سایت حالا یوآن یا حالا دلار به سایت مرجعتون اون پول رو پرداخت میکنه. برای مثلا اینجا مبلغی که میخواد بده رو میدین، اینجا نوع ارز رو مشخص میکنین که حالا دلاره اکثر کارهای ما. و حالا یه سری تنظیمات که حالا عجله دارم و اینا دیگه مسئله نیست که بخوام بهتون توضیح بدم، وقت ویدیو رو به خاطرش نمیگیرم. به همین سادگی بعد که پرداخت رو انجام دادین، سایت براتون میاره به همون آدرسی که شما تعیین کردین، دقیقا میارن در به منزلتون، برداتون رو تحویل میدن. فقط نکته ای که هستش، زمانی که هولوش هم میکشه دستتون برسه 2 هفته است. آره، چون که ببینید اونا خیلی سریع کار رو بهتون تحویل میدن. مثلا اینجا گفت 72 ساعت، برده این نمونه رو تا 24 ساعت هم من ازشون تحویل گرفتم. بعد یادتون باشه یه بخشی داره، بخش ساپورت، که به یک شخص شما رو وصل میکنه. مثلا الان برای ساپورت مثلا این شخص رو به من معرفی کرده، هم اسکایپ شماره داره. حالا باشون صحبت میکنم، مثلا تو واتساپ هم میتونید باشون صحبت کنید، هر سوالی که دارین میتونین ازشون بپرسین، راهنماییتون میکنن. هر چیزی که باشرم باشون در ارتباط باشین، باشون صحبت کنین. خیلی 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 همکاری خوبی باهاتون دارن و کارتون رو راه میندازن. من از این سایت قطعا میتونید سفارش بدین. خود این سایت یه سری از قطعات رو هم میفروشه که اونها رو هم میتونید بخرید. حالا اگه بخواین حتی دیگه از سمبل هم میتونه براتون کنه، یعنی اون قطعات رو براتون مونتاژ هم میتونه کنه. حالا من از سمبلش حالا استفاده نکردم، ولی قطعه خریدم ازشون. قطعاتشون هم کیفیت خوبی داره، یعنی با نظم قرار میدن، کیفیت خوبی داره، قیمتش هم نسبتا مناسبه. من این سری قطعاتم رو ازشون میخرم. حالا میتونید برید قطعاتشون هم ببینید، میتونید استنسیل بردتون رو سفارش بدین. بچه استنسیل حالا اگه نمیدونید چیه، بذارید ببینم شکلش رو اینجا آورده. حالا من شکلش رو براتون سوا میذارم. استنسیل برای زمانی که شما قطعات SMD توی بردتون دارین، یک صفحه آلومینیومیه که میاد اون جای پدها رو داخلش برش لیزری میدن که شما خیلی راحت‌تر میتونید با قلب دیگه چاپتون رو انجام بدین. حالا من شورت ویدیو خیلی گذاشتم از چاپ با استنسیل، اونا رو میتونید مشاهده کنید. خب دوستان، این هم از پایان این ویدیو که خواستم خیلی خلاصه باشه براتون. ولی دوستان یه خاطری هم میخوام بهتون بگم که بی ربط به این موضوع نیستش. ببینید من یه کاری رو برای یه شرکت نروژی انجام میدادم. بعد پی سی بیشون یه حالت بود که کارشون خیلی حساسیت بالایی داشت. من بهشون پیشنهاد دادم که این کار رو بیام بسپارم به پی سی بی وی، چون من مسئولش بودم. یه بالاخره اون بورد تستای EMC EMI و همه اون استانداردهایی رو که باید پاس می‌کردم مسئولیتش با من بود. بخاطر اون گفتم که این کارتون رو بیاریم بدیم به پی سی بی وی که من مسئولیتش رو قبول کردم و اونجایی که من میگم هم چاپ بشه. حالا پی سی بی وی برای بوردهای ادوانس نه خیلی بگم، حالا مثلا ادوانس، برای بوردهای ادوانس مناسبه، کار دقیق تری داره نسبت به نکس پی سی بی. ولی اگه بوردتون معمولیه حتما با همین شرکت کار کنید، چون قیمتش از پی سی بی وی پایین‌تره. بعد حالا من گفتم به اونا بدین، ولی اونها به من گفتن که باید از کشور خودمون باشه این چاپ پی سی بی و گشتن و تو شرکت خودشون یه شرکت پیدا کردن که گفته بود که میتونه این بورد رو کارش رو انجام بده. و شاید براتون جالب باشه که اون بورد توی پی سی بی و هولوش $3600 هزینه چاپش بود. اون کمپانی که تو کشور خودشون بود هولوش $6000 بهشون گفته بود. بعد به من گفتن که خب تو هم برو سایتشون رو ببین، باهاشون صحبت کن. من رفتم صحبت کردم. سایتشون یه سایت خیلی ساده بود، یعنی از سایت هایی که حالا شرکت ایرانی دارن خیلی ضایع بود. مثلا اینجوری جا نداشت که بزنی قیمت تو آنلاین بهت بده. خیلی سایت ساده ای بود. من باشون صحبت کردم ولی خودشون اطلاعاتشون بالا بود. اونا ترجیح دادن که این کار توی کشور خودشون انجام بشه. بعد که من حالا علتش رو از اون
مدیریت اون بخش پرسیدم، گفتش که ما میخوایم که حمایت بشه از کشور خودمون توی کارهایی که میشه حمایت کرد. به خاطر اون گفتم که من درسته که میگم از چین سفارش بدین، قطعاتتون از چین بیارین، ولی اگر میبینید که بردتون رو داخل ایران هم میتونید چاپ کنید، قطعاتتون از داخل ایران هم میتونید بخرید، خوبه که ما به هموطنان خودمون یه کمکی کنیم. یعنی اگه میتونیم از اونها خرید کنیم، اگه اون قطعات رو دارن باشون همکاری کنیم. اینجوری شاید بهتر و قشنگتر باشه. حالا میخوام بگم که این نیست که حتما حالا من بگم از چین بگیرید، نه، منم واقعا برای کارهایی که میبینم حساسیتش بالاست و واقعا شرکت‌های ایرانی نمیتونن اون پی سی بی رو طراحی کنن، به نکست پی سی بی رجوع میکنم یا به پی سی بی وی. با تشکر از وقتی که بهم دادی. معذرت میخوام اگر سرتون رو درد آوردم با حرفای زیادم. امیدوارم که سودمند باشه این ویدیو براتون. خدا نگهدار.